الحمد لله رب العالمين. يا الله يا رب العالمین، ای خالق توانا، ای پروردگار عظیم، ای خدای که خالق همه این آسمان ها و زمین و جهانی و همه این موجودات، به تسبیح تو، به ذکر تو، به سجده و تعظیم تو، هر چیزی به مناسبت حال خود به تو ادای احترام میکنه و همه تو را میشناسند و همه شناخت دارم با تو، ای خدای عظیم و ای رب اعظم. یا الله، همه ثنا و تعریف، همه و تمجید از آن تو است، همه بندگی از آن توی، همه خوبی ها مال تو ان یا رب العالمین. ما بندگان توییم، بردگان توییم، به تو بدهکاریم. یا رب، ما را توفیق بندگی عنایت فرمای. خدای عظیم، ای رحمان بزرگ، درخواست داریم که در این ماه رحمت، ماه مغفرت، ماه عفو گناهان، ماه شب قدر و ماه قرآن، نزول قرآن، درای رحمت و درای ویژات را بر ما بکشا و ما را دریاب. پروردگار بر رحمتای بپایا. ای رب العالمین، یا الله، یا اله العالمین، یا ذا الجلال والاکرام. ما گناهگاران، ما انسان‌هایی که زندگیمون در خطا رفته، اشتباه مرتکب شده ایم، حق مردم ضایع شده از دست ما، حق نزدیکان، حق انسان‌های دورتر، حق تو خودمون را یا الله و گناهگار و مقصر می‌دانیم نسبت به ذات یگانه تو حقوقت و نسبت به حق بندگان از ذات یگانه تو عذرخواهی می‌کنیم و معافی می‌طلبیم. یا الله، ما محتاج توییم، ما درمانده ایم، ما پناهگاه غیر از تو نداریم، ما دربی غیر از درب تو نمی‌شناسیم. یا الله، در بار تو امید ماست، نام تو امید ماست، نسبت به تو امید مایه. یا الله، ما را در این ماه رمضان بساز و از تمام آلودگی های درون و بیرون پاک بگردان. از سر تا پا ما را شست و شو بفرما، ما را بشو یا الله با آب عفو، آب مغفرت و بریز بر سر ما را شست و شو کن، دلهای ما را پاک کن از همه آلودگی ها و هواها و هوسهای ناجایز و نادرست. یا الله، دلهای ما را پاک بگردان، از لوس و آلودگی گناه و شیطان پاک بگردان. یا رب، همه خطاها و گناههای ما را سر ما بردار و استغفار میکنیم، بیامرز و ببخش ما. به جنگ نابرابران، جنگ ناجایزان. یا الله، تو بهتر میدانی و یا الله بندگانت مظلومان یا الله دارای هر عقیده و مرامی هستند. یا الله، مظلومان داری، یا الله گره کشایی کن، یا الله مشکل کشایی کن و مشکلات حل کن. و یا الله، ما به دربار تو امیدواریم، ما به رحمت تو امیدواریم.
या रब मुश्किलात हल कौन या अल्लाह या आफत जलजला हो सीलाब हो या अल्लाह ये खतरात हो या अल्लाह इन नामुसाइद बूदने जब वो फिजा या अल्लाह शराइत जबी या अल्लाह हमें इन परवरदिगारा मुश्किलात बशरन व या अल्लाह मुश्किलात माहास्तन हमें इन मुश्किलात कोई के हल को या रब او تاثیر که رمضان داشته باشه تاثیر که احکام و اعمال داشته باشن یا الله او اثرات پروردگار نصیب ما بگردان یا الله یا الله مارا بساز مارا تزکیه بگردان مارا اصلاح بگردان ایمان مارا به کمال برسان هدایت مارا کامل کن مارا انسان نمونه بگردان انسان واقعی بگردان انسانیت عنایت فرما یا اللہ مارا مومن و مسلمان نمونه واقعی بگردان یا اللہ مسلمانان را از افراط و تفریط نجات بده یا اللہ بشر از افراط و تفریط نجات بده یا اللہ تندروی آرا یا اللہ دور کن از سرها یا رب یا اللہ ظلم دور بفرما و عدالت بھی اور انصاف یا اللہ مت تشنے عدالت بشر تشنے عدالت و انصاف ہے ہمیں ما تشنے عدالتیم انصافیم یا رب انصاف حاکم بگردان یا رب عدالت حاکم بگردان خیر حاکم بگردان خوبیار حاکم بگردان یا رب العالمین تمام انسان آئے کہ ناہنجاری داران یا اللہ خلاف انجام میدن رهزنی میکنن رشوه میگیرن گرفتار فسادن یا اللہ ہدایتشون برای تو آسان ہے یا اللہ انہیں ہدایت بده بانانے کہ اللہ ہدایتشون مقدر نیست در ہر لباس باشه شرشون کوتاه بگردن یا رب ما برای خیر و هدایت دعا میکنی ولی کسی که هدایتش مقدر نیست یا رب یا اللہ گرفتار ظلم در ہر جای دنیا یا اللہ ظالمانہ قائم بکش یا رب عاقبت ہمارا بخیر کو گزشتگان غیر کی رحمت یا اللہ حضرت مولانا عبدالعزیز رحمہ اللہ تعالی ہمیں علماء ہمیں معتمدین ہمیں پروردگارائے خوبان و نخبگان جامعہ یا اللہ و عموم مؤمنین و مؤمنات مسلمین و مسلمات ہمارا یا اللہ مغفرت فرما و بجوار رحمت خود جائے عنایت فرما قبرستان ماں مسلمین عزیزان ماں و ہم مسلمین مغفرت فرما شہداء رفع درجات عنایت فرما و یا اللہ ہمیں شہداء ایران ہمیں شہداء عالم و جہان ہمارا مغفرت فرما و درجہ عنایت فرما مجروحین شفاء عاجل و کامل و صبر و تحمل و بھی اولادان اولاد زندانی ہر وسیلے آزادی علماء زندانی یا رب دانشگاهیان و اندیشمندان یا اللہ زندانی های زن زندانی های سیاسی جوان همه تیکاره یا اللہ و شروع ازادی فرحال